عاطفی شدم با یه جنس مخالف. بله. من 6 ماه واقعا گیرم داخلش، یعنی مثل خود مواد مخدر شده برای میگم از شنبه رابطه رو قطع میکنم، صبح که بلند میشم قطعش میکنم. ولی متاسفانه به نهاقتم خیلی بها میدم، خیلی دارم تو طول میدانش رو استفاده میکنم. وابستگی شدیدی برام اتفاق افتاده، یعنی دارم پر از درد و رنج و غم و غصه شده برام. خیلی دارم کنترلش میکنم، خیلی میخوام تاثیرگذار باشم روش، چیزیه که خلاف زمانی که سرویس میگیرم من هیچ گونه پذیرشی ندارم، هیچ گونه عملکردی نسبت بهش ندارم، گم شدم حقیقتش. درسته. 4 سال میدونم ولی بهش عمل نمی کنم، باورش ندارم. میدونین که گذشته بهتون زدم در یه رابطه دیگه با تو صحبت کردم، خیلی کمک گرفتم ازتون، عمل کردم خوب بود و رهایی به دست آوردم. ولی واقعا تو این زمینه احساس میکنم سرویس هایی که به هم داده میشه اساسیه نمیتونه به این کمکی بکنه. یا واقعا خودم از درون هنوز آماده نیستم. اگر لطف کنید به یه نظر توضیح بدید. 100%. چه چیزی توی این رابطه دردآوره؟ صدای تلویزیونتون رو کم کنین که انعکاس پیدا نکنه. چه چیزی توی این رابطه دردآوره؟ مرسی. بفرمایید. چه چیزی فرمودین که پر از دردم؟ میخوام بدونم چه چیزی توی این رابطه دردآوره؟ اون لذتی که باید ببرم نمیبرم. احساس میکنم با دیگران در تماس و خیلی هم خودش صادق با من نشون میده، صحبت میکنه میگه نه من تو با دیگران فرق میکنی، تو نشون دادی که واقعا دوستم داری، تو فرشته ای. ولی خب احساس میکنم داره تو دروازی در میاره، دورم میزنه که احساس های میاد سراغم. و بعد دلیل این که توی یه همچین رابطه ای هستین، آیا به خاطر اینی که میخواین با این شخص در دراز مدت بمونین و فکر میکنین میخواین درستش کنین؟ واقعا بهتون میگم که قبلا خیلی قصد داشتم که باهاش بمونم. بله. من که یه همچین چیزایی ازش میبینم دل سرد شدم، یعنی حتی در حد رابطه ازدواج رفتم باهاش جلو، بهش گفتم فقط کافی از من بخواد، متاسفانه نمیخواد، دوست داره رابطهشو با دیگران حفظ کنه، با منم داشته باشه. به خاطر همینه که خیلی دارم درد میکشم. آها، بنابراین میگم نواقصم مسائل جنسی این، چون مجردم 40 سالمه. بله. با ایشون سکس دارین؟ بله بله. اوکی. بنابراین شما یکی از اعضای حرم ایشون هستی و اینو قبول کردین، یعنی شما گفتین من با کسی هستم که با دیگران هست، حالا هر چقدر میگه نیست ولی من میدونم که هست، به خاطر اینکه من حاضرم باش ازدواج بکنم، ولی اون میگه نه. خب و میخواد رابطهش رو با دیگران حفظ کنه. بنابراین من قبول کردم که عضوی از حرم اون باشم ولی با این مسئله میجنگم، در صورتی که خودم گفتم میخوام باشم، اون که نگفته، به من میگه من سوگلی حرمم ولی فرقی نمیکنه، بازم من درد دارم. خب چون شما از این که دارین با مردای دیگه برای این زن رقابت میکنین و از اونها نمیبرین رنج میکشین، خب؟ ولی اون دوست داره که همه شماها سرش دارین رقابت میکنین و حس میکنه که چون واقعا چیزی به جز این رقابت نداره که ارائه بکنه، اگر که رقیبا از بین برن، اگه با یه نفر باشه ممکنه اون یه نفر مدت زیادی باش نمونه، بنابراین اون مجبور این حرم سرا رو نگه داره. خب تا زمانی که یا شما برین کنار یا اون ولتون کنه.
ولی خانم دکتر اصلا کاملا عزت نفسم و عدس دادم. درسته. تمام این مسائل جلو چشم خیلی روشنه، خیلی واضحه، دارم میبینم. شما داره احترامتون برای خودتون از بین میره، چون هیچ وقت فکر نمیکردین که حاضر باشین مردی باشین که با زنی باشین که اون با دیگرانه. خب ولی الان تو موقعیتی هستین که در چنین شرایطی قرار گرفتین ولی دارین می جنگین. من حالا بهتون میگم که شما اعتیادتون رو از راه تسلیم کنار گذاشتین نه از راه جنگ. بله. مرسی. ولی توی این موقعیت به جای اینکه تسلیم بشین دارین می جنگین. شما یه انتخاب باید بکنین و هر دوتای این انتخاب ها ملزم از دست دادن یک چیز میشه. خب مثل درست مثل ترک اعتیاد میمونه. شما وقتی تسلیم میشین به این قضیه که من معتادم و کنترلم رو روی مواد از دست دادم، تسلیم میشین و این با این تسلیمتون با میذارین و تعهد به پاکیتون رو به دست میگیرین. درسته؟ بنابراین یه چیزی رو از دست میدین و یه چیزی رو به دست میاری. درسته. حالا اینجا با خودم میگم الان شما لغزش روحانی کردی، لغزش جسمی کردی، فردا لغزش مواد مخدر هم در انتظارت. بله. دقیقاً پاتون لبه تیغه. من اونا رو دیگه تکرار نمی کنم چون میدونم راهنما و بقیه کردن. خب اونا دیگه گوشتون الان پره. خب و فرقی هم براتون نکرده، پس نگرانتون نیستم که فرقی براتون نکرده. الان من نمیتونم اونو بیام درست بکنم چون به اندازه کافی کسانی دور و برتون هستن که اونجا حواسشون بهتون باشه. خب اون چیزی که اینجا هست اینه که شما نمیخواین که موقعیت رو بپذیرین، میخواین باش بجنگین. نه حاضرین قبول بکنین که من میخوام با این شخص باشم ولو این که این با دیگرانه، یعنی هر چقدرم که این برای من سخته که قبول بکنم که من با کسی هستم که اون با دیگرانه، یا باید اینو بپذیرین و نجنگین با این قضیه و به خودتون بگین که میدونی چیه، تو تا موقعی که لازم داری و میخوای با این آدم باش، ولش نکن، با خودتون نجنگین. این جنگ داره شما رو میکشه نه موقعیت. خود موقعیت یه موقعیته. خب ولی چیزی که داره شما رو از بین میبره جنگ شماست با این موقعیت، به جای اینکه باش صلح کنین و بگین که من با کسی هستم که اون با دیگرانه و اینو میپذیرم، قبول میکنم که من تو این موقعیتم، نمیخوامم بیام بیرون دیگم، به خودم زجر نمیدم دیگم، دنبال این نمیرم که برای ثابت بکنم اون هست یا نیست یا با چند نفره، اصلا به من چه، من قبول کردم این با دیگرانه، به منم ربطی نداره. تا موقعی که باهاش هستم باهاش هستم، تا اینکه کارم تموم بشه یا اون کارش با من، نهایتا الان باهاشم و زجرم به خودم نمیدم. هر موقع با منه با منه، هر موقع با من نیست با من نیست، قبول میکنم. اینو یه انتخابتونه و تسلیمتونه. تسلیم دیگتون اینه که بگین من علارغم تمام دردی که خواهم داشت نمیتونم با زنی باشم که با دیگرانه، بنابراین هر چقدرم که قرار درد بکشم دیگه بدتر از ترک اعتیادم که نیست، اونو میذارمش کنار، دیگه باهاش کاری ندارم مطلقا، نه به زنگ میزنم نه تلفن میزنم، اصلا تلفنم عوض میکنم، ایمیلم عوض میکنم، فیسبوکم عوض میکنم، همه چیزام عوض میکنم، دیگه باهاش کاری ندارم. یعنی اینکه کلن میذارمش کنار، باش خدافزی هم میکنم، یعنی بهش میگم من این کارو میکنم و لطفا تو با من کاری نداشته باش. منو تو با... یک کدوم از اینا رو باید انتخاب کنی، یا باید اینجا تسلیم بشین یا باید این ور تسلیم بشین، ولی جنگو برای خودتون تموم کنی. شما الان توی این جنگ هستین، چیزی که داره شما رو از بین میبره جنگتونه، برای همین آرامشتون از بین رفته. آرامشتون در تسلیم شدنه، نه اینکه انقدر با خودتون بجنگی. شما الان غرورتون هر روز با چوب میاد سراغتون. آره، این چوبو بزنی زمین، بگی من احتیاج ندارم خودم کتک بزنم،
من الان تو موقعیت هستم که یا اینو بعد ولش کنم یا باید با تمام وجود باهاش باشم، برای اینکه میخوام که باشم، خودم رو زجر نمیدم، میتینگام هم ول نمی کنم، جلسات هم میرم، همه اون کارام هم میکنم برای اینکه احتیاج دارم که اونا رو داشته باشم. ولی با این آدم هم هستم، تا اونجایی هم هستم که دیگه نمیتونم، یا خسته میشم یا اون از من خسته میشه. ولی باید دو دستی میتینگاتون رو بچسبین، جلساتتون رو باید برین، راهنماتون باید پشتتون باشه، اینا رو ول نکنین چون اینا سرمایه‌تونه. این توصیه منه بهتون. خیلی ممنون، لطف کردید، انرژی گذاشتید. واقعا میدونم با اون فشار کار روحی روانی که اونجا نشستی واقعا انرژی داری تخلیه میکنه از خودتون. خیلی لطف کردید، مرسی. امیدوارم که خبردار بشم ازتون بدنم چی شد. ممنون ازتون، سپاسگزارم. مرسی، خواهش میکنم. شب بخیر.